جنگنده یا پدافند کدام برای ایران مهمتر است؟ سکوتی کوتاه درست پیش از آغاز بحران، نه آژیری به صدا در آمده و نه تصویری روی صفحه های خبری ظاهر شده است، اما در لایه‌ای عمیق‌تر همه چیز در حال حرکت است. داده ها جابجا می شوند، تحلیل ها به روز رسانی می شوند و سناریوهایی که سالها فقط روی کاغذ وجود داشتند آرام آرام به واقعیت نزدیک می شوند. در همین لحظه است که یک پرسش قدیمی دوباره با تمام وزنش باز می گردد. پرسشی که پاسخ آن می تواند سرنوشت آسمان را پیش از شلیک اولین موشک تعیین کند. جنگنده یا پدافند؟ اگر قرار باشد یکی از این دو ستون اصلی قدرت هوایی ایران باشد، کدام مهمتر است؟ این سوال ساده به نظر می رسد، اما پاسخ آن ساده نیست، زیرا جنگ امروز دیگر شبیه نبردهای کلاسیک گذشته نیست. نبردی که با داگ فایت و درگیری مستقیم آغاز شود بیشتر شبیه یک استثناست تا قاعده. سازمان صنایع هوایی وزارت دفاع بود. ساخت یک جنگنده. جنگ مدرن بی صدا شروع می شود، با پهپاد، با موشک های کروز دور ایستا، با جنگ الکترونیک و حمله به شبکه ها. در چنین نبردی آنکه زودتر آماده است لزوما آنکه زودتر حمله می کند نیست. سناریو را از لحظه صفر آغاز کنیم، لحظه ای که نشانه های اولیه روی صفحه های راداری ظاهر می شوند. اهداف کوچک، کم ارتفاع، پراکنده و بعضاً فریبنده. پیش از آن که حتی یک جنگنده فرصت گرم کردن موتور داشته باشد، پدافند فعال شده است. این یک واقعیت است. در دقیقه نخست جنگ پدافند همیشه جلوتر از جنگنده قرار دارد، زیرا اگر این دقیقه ها از دست بروند دیگر فرصتی برای پرواز مؤثر باقی نمی ماند. اینجا نخستین مزیت پدافند خود را نشان می دهد: خریدن زمان برای تصمیم، برای سازماندهی، برای بازیابی. بدون پدافند باند پرواز هدف قرار می گیرد، آشیانه ها آسیب می بینند و شبکه فرماندهی مختل می شود. چنین شرایطی حتی پیشرفته ترین جنگنده ها هم به دارایی های بلا استفاده تبدیل می شوند. جنگنده برای مؤثر بودن به آسمانی نیاز دارد که هنوز قابل استفاده باشد و این آسمان را پدافند حفظ می کند. اما داستان به همینجا ختم نمی شود. جنگنده فقط یک ابزار نظامی نیست، نماد قدرت تهاجمی است. جنگنده پیام دارد. پیامش این است که دفاع پایان ماجرا نیست و طرف مقابل هزینه حمله را فقط در آسمان خود نمی پردازد. حضور جنگنده محاسبات نظامی دشمن را تغییر می دهد. در مقابل پدافند ذاتاً کم سر و صداست، کمتر دیده می شود و کمتر درباره‌اش صحبت می شود. اما دقیقاً همینجا باید مکث کرد، زیرا در دنیای امروز بازدارندگی لزوماً با نمایش قدرت تهاجمی ساخته نمی شود. برای ایران جغرافیا یک عامل تعیین کننده است. عمق سرزمینی، تنوع عوارض طبیعی و پراکندگی مراکز حیاتی پدافند لایه‌ای را به یک انتخاب منطقی و حتی اجتناب ناپذیر تبدیل می کند. پدافندی که فقط یک سامانه نباشد بلکه یک شبکه باشد، شبکه‌ای که بتواند در برابر حملات موجی و اشباعی نه یک بار بلکه بارها مقاومت کند. در چنین ساختاری پدافند دیگر صرفاً سپر نیست، ستون فقرات میدان نبرد است. اما اگر فقط پدافند وجود داشته باشد چه؟ آیا میتوان صرفاً با دفاع جنگ را برد؟ پاسخ صادقانه این است: خیر. پدافند جنگ را متوقف نمی کند، فقط اجازه می دهد ادامه پیدا کند. برای تغییر موازنه، برای وادار کردن دشمن به عقب نشینی، ابزار تهاجمی لازم است. اینجاست که جنگنده معنا پیدا می کند، اما نه به شکل کلاسیک و مستقل گذشته. جنگنده امروزه یک بازیگر تنها نیست، بخشی از یک سیستم بزرگتر است که اگر پدافند در آن نباشد کل سیستم فرو می ریزد. سناریو را جلوتر ببریم. تصور کنید موج نخست حمله مهار شده است. پدافند تلفات را کاهش داده و مراکز حیاتی همچنان فعالند. اکنون نوبت پاسخ است. جنگنده ها به پرواز در می آیند، اما نه برای نمایش و نه برای نبرد هوایی سنتی، بلکه برای ضربه‌ای دقیق، محدود و حساب شده.
جنگنده‌ای که بداند پشت سرش آسمانی ایمن‌تر وجود دارد، جسورتر، موثرتر و ماندگارتر عمل می‌کند. این رابطه دو طرفه است. پدافند جنگنده را توانمند می کند و جنگنده پدافند را به یک بازدارندگی کاملتر تبدیل می سازد. در این نقطه پرسش اولیه دوباره مطرح می شود، اما این بار با درکی عمیق‌تر که کدام گزینه مهمتر است. پاسخ شاید این باشد: پدافند اولویت است، جنگنده ضرورت. برای کشوری با شرایط ایران، بقا مقدم بر نمایش قدرت است. بدون بقا هیچ قدرت تهاجمی معنا ندارد. پدافند تضمین بقاست. جنگنده ابزار تغییر معادله پس از بقا. نگاهی به تجربه های معاصر نیز همین واقعیت را تایید می کند. کشورهایی که پدافند مؤثر نداشتند حتی با ناوگان هوایی پیشرفته ضربه پذیر بودند. در مقابل کشورهایی که شبکه پدافندی منسجم داشتند توانستند زمان بخرند، دشمن را فرسوده کنند و ابتکار عمل را از دست ندهند. این درس ها تئوریک نیستند، در میدان نوشته شده‌اند. اما شاید مهمترین بعد ماجرا جنبه روانی آن باشد. پدافند قوی ذهن دشمن را فرسوده می کند. آیا هر حمله با تردید آغاز می شود؟ چند درصد عبور می کند و هزینه‌اش چقدر است؟ در پاسخ باید گفت جنگنده قوی ذهن دشمن را می ترساند. هر دو لازمند، اما ترس بدون فرسایش پایدار نیست و فرسایش بدون ترس بازدارندگی کامل نمی سازد. در پایان این سناریو پاسخ نهایی شاید انتخاب 0 و 1 نباشد، اما اگر مجبور به اولویت بندی باشیم واقعیت میدان روشن است. پدافند سنگ زیرین آسیاب است، جنگنده شمشیر است، اما شمشیری که بدون سپر زود از دست می رود. برای ایران در نبردی که احتمالاً با حمله از راه دور آغاز می شود، نه با نبرد هوایی کلاسیک، پدافند نه فقط مهمتر بلکه تعیین کننده تر است. و شاید دقیقاً به همین دلیل است که درباره پدافند کمتر هیاهو می شود، زیرا آنچه واقعاً سرنوشت‌ساز است معمولاً آرام، بی صدا و پیش از همه آماده می شود. اما اگر قرار باشد واقع بینانه تر نگاه کنیم، باید از سطح مقایسه مفهومی عبور کنیم و وارد جزئیات میدان شویم. اهمیت پدافند یا جنگنده فقط به چیستی آنها مربوط نیست، بلکه به زمان استفاده، نوع تهدید و نقش در زنجیره نبرد وابسته است. ایران برخلاف برخی قدرت‌های هوایی جهان کشوری نیست که جنگ را از 1000 کیلومتر دورتر آغاز کند. سناریوی محتمل برای ایران سناریوی دفاع فعال در برابر حمله‌ای ترکیبی است، حمله‌ای که همزمان از هوا، فضا، دریا و فضای سایبری انجام می شود. در چنین شرایطی اولین ضربه تقریبا همیشه با هدف کور کردن سیستم ها وارد می شود، نه برای نابودی کامل بلکه برای ایجاد اختلال. موشک های کروز کم ارتفاع، پهپادهای انتحاری ارزان قیمت، اهداف فریبنده و جنگ الکترونیک همه با هم وارد میدان می شوند تا یک سوال ساده را تحمیل کنند: آیا آسمان هنوز قابل کنترل است یا نه؟ پاسخ این سوال فقط با پدافند داده می شود، نه با جنگنده. جنگنده حتی اگر آماده پرواز باشد، بدون اطلاعات دقیق، بدون شبکه سالم و بدون باند ایمن عملاً کور است. اینجاست که نقش پدافند از انهدام هدف فراتر می رود و به حفظ کارکرد سیستم می رسد. پدافند موفق الزاماً آن نیست که همه اهداف را می زند، بلکه آن است که اجازه نمی دهد سیستم تصمیم گیری فرو بپاشد. این تفاوتی ظریف اما حیاتی است. از سوی دیگر هزینه ها را نیز باید در نظر گرفت. ساخت، نگهداری و بروزرسانی یک جنگنده مدرن پروژه‌ای بسیار پرهزینه و زمانبر است. هر جنگنده نیازمند زنجیره‌ای از آموزش، لوجستیک، قطعات و نیروی انسانی متخصص است. در مقابل
پدافند اگرچه ارزان نیست اما قابلیت توزیع، پنهانسازی و بازیابی بالاتری دارد. از دست رفتن یک سامانه پدافندی به مراتب سریعتر و کم هزینه تر از دست رفتن یک جنگنده و خلبان آن جبران می شود. اما این مقایسه نباید به این سوء برداشت ختم شود که جنگنده نقشی فرعی دارد. برعکس، جنگنده در مرحله دوم نبرد نقشی تعیین کننده بازی می کند. وقتی دشمن فهمید که حمله او نتیجه نداده، وقتی هزینه عبور از پدافند بالا رفت، آنگاه جنگنده وارد فاز بازدارندگی فعال می شود. پروازهای گشتی، تهدید حمله متقابل و توان ضربه دقیق همگی ابزارهایی هستند که بدون جنگنده ناقص میمانند. در اینجا یک نکته کلیدی درباره ایران مطرح می شود: محدودیت در دسترسی به فناوری‌های خاص، محدودیت در خرید آزادانه و محدودیت در نوسازی سریع ناوگان. این محدودیت‌ها باعث می‌شوند هر انتخاب اشتباه هزینه دوچندان داشته باشد. سرمایه‌گذاری نامتوازن روی جنگنده بدون تضمین بقا در زمین می‌تواند تمام معادله را برهم بزند. در حالی که تقویت پدافند حتی اگر جنگنده ها قدیمی تر باشند میتواند آن را همچنان قابل استفاده نگه دارد. سناریو را به ساعات بعد از درگیری ببریم. اگر پدافند فرو بپاشد، آسمان دشمن آزاد می شود. اما اگر پدافند پابرجا بماند، حتی جنگنده های دشمن هم مجبور به احتیاط می شوند. پرواز در ارتفاع بالاتر، استفاده محدودتر از تسلیحات و افزایش ریسک همه نشانه های پدافند مؤثر است. اینجاست که حتی بدون شلیک یک موشک تهاجمی موازنه تغییر می کند. در مقابل، اگر ایران فقط پدافند داشته باشد و هیچ توان تهاجمی هوایی معناداری نداشته باشد، جنگ به یک فرسایش بیپایان تبدیل می شود. دشمن ممکن است عقب نشینی نکند، بلکه فقط شدت حمله را تنظیم کند. بنابراین پاسخ نهایی نه حذف جنگنده است و نه اولویت مطلق آن. پاسخ ترتیب است: ترتیب استفاده، ترتیب سرمایه گذاری و ترتیب نقش ها. پدافند خط اول بقاست، جنگنده خط دوم بازدارندگی. این ترتیب تصادفی نیست، محصول تجربه، جغرافیا و منطق میدان است. هر کشوری که این ترتیب را نادیده گرفته، هزینه آن را در همان ساعات ابتدایی جنگ پرداخته است. در نهایت، اگر قرار باشد یک جمله به عنوان اسطوره این سناریو باقی بماند، شاید این باشد: در جنگ آینده آنکه آسمان را حفظ می کند الزاماً کسی نیست که بیشترین پرنده را دارد، بلکه کسی است که اجازه نمی دهد آسمانش از دست برود. پدافند این اجازه را نمی دهد. جنگنده فقط زمانی معنا دارد که هنوز آسمانی برای پرواز باقی مانده باشد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.